چیکار کنیم؟ سلام بچه‌ها، من فرنازم. منم پویام. خوش اومدیم به اولین ویدیو ما. به صحنه‌های فان عشق ابدی تو چنل کوزما. من پویام و مجازات داریم. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. عیدت بخشید یه ذره سرده، میتونم کاشتون رو داشته باشه. مرسی، ممنونم. اونجا متشکرم. مخسی اونجا همه چی آرش گوده. اینا کیه؟ این داره پژما رو باز میکنه، همون که آقای دکتر میگم بهش. تا حالا اینا میگم اون یه جا نهیده بودم. اینم همونی که جدید اومده. من هم زیاد بلد نیستم و اینا از کلا سر در نمیارم، از هیچی سر در نمیارم. دکترم فقط تجزیه باشالا میگم که من تغذیه سر در میارم. راست میگی؟ بله اینجا یه چیزی نه ولی یه خط دارم. میتونم خطتون فکر کنم 8 میلیون ویو خورده بودیم. نه بابا به خدا. نه شیطونی نکن دکتر. رو خطت موه، رو خطت موه، باور کن رو خطت موه. نه دیدم خودم به جون من خودم واجبی زدم. وای سرکاغذ قچی سرکاغذ قچی. از بین این ستا از اینا رو باشه کاشم بودم هنوز نمیدونی. گلوب باشه بخور، زیاد باید بخوری. نخور. بخور. چقدر حال داد. نفس بکش. بعدی کنی به من لبخند میزنی؟ به چیت لبخند میزنم؟ سرت یا پات؟ یعنی این الان ابروها این چیه؟ مداد زد ابروهاشو. بابا این چیز دیگه اینجوری من داداش آب لیمو ای میزیاد دوباره آخ جون. نه من مجازات بابا نمیخوام بخورم. خنده آزاده. این خیلی در اومده این شبیه مستربینی. کلا غذا خوردن خیلی شبیه مستربینه. ببین اصلا توی دنیای دیگه است میلان. خیلی شبیشه برگی برنده. من آستانه تحملم خیلی بالاه. آب لیمو. من آستانه تحملم خیلی بالاه. ولی خدایی خوشمزه است. فقط توجیه بعدی شده من اذیتتون کنم. ویدیوی بعد تلفن دست من بود چون من ورش شدم اسکل پلشت. از اون اولا فهمیدم رفتار دعوت شده از دل من. اول اینکه اسکل پلش پدرته. دوم اینکه دانیال اگه میخواین کار کنی پس تمومش کنی. من اصلا از این برنامه میرم اسکل واسکازینی. یاد دفتر چیکار کردی؟ یاد دفتر؟ خوب یادمه. آقا الان تکلیفمون رو مشخص کنیم. ما باید بخندیم یا نباید بخندیم؟ اگه قراره نخندیم با مزاحم شه، اگه قراره بخندیم که بخند. هر کی خندید از این ویدیو بعد هر کی خندید مجازات. خوشحال شدم. دقیقه وایسا. نه وای نمیستم. صدا تو سلام علیکم. خب دست بشین بابا جون.
خیلی خوبه بابا کنم سوستون رسیگی میخوای سر بکشم؟ برو بابا بیا اینجا. من یه آدم تندخورم این چی نمیشه قویه. آقا قبول احساس ویدیو نگاه نمی‌کنی را بری تو مگه بودی که بدونی این چه بلا قیافت اون شکلی نکن چش در اومده درست صحبت با اون قیافه شیطان صفتش همه رو به هم میریزه خجالت بکش خودت. معروف جان شما نمیتونید تو میکروفون صحبت کنید، میکروفون صداتون رو بگیره، میخواین حقتون رو بگیرید. برید بابا، برید بذارید باد بیاد بابا. چرا برم بیرون اصلا؟ میخوام برم اون بالا. بابا سرده بیرون، سرده، اذیت میشم. الهه تو برنگشتی. الهه برگشت گفتش که گفتم تو این جمع کیو دوست داری؟ برگشت گفت دکتر. الهه گفتی یا نگفتی؟ گفتی یا نگفتی؟ دکتر گفت که دکتر گفت چت بر پایین. با من اونجوری صحبت نکن بابا. صدام بالا است. پلش برو بابا، تو حد خوابت میاد بابا. پشمک حاج عبدالله اونجوری با من صحبت نکن. من میخوام قهوه بدی بابا. قهوه بدی. بده من قهوه. اسکل توف بیرون اینجا بودی توف میکردم تو شنا کنی. پشمک بیرون از اینجا بودی یه جوری دیگه رفتار. گو نکن بابا. آقا بدم کنید بابا. زنگ میزنم پلیس. بریم ویدیوی بعد. وایسا چه ویدیو بعدی مجازات تو بیا. سوس تند قطار دود وایسا یکی سوزون یه ذره یه ذره بریم یه ذره از اون بده لطفا. شما مشکل یه چیز دیگه است داری بهونه میاری. چند سال دود فهمیدی از 93% دختر؟ آقا نه تو خدا نمیشه که من اولش بخندم. یه ذره فرصت بده به من. یه ذره خواهش میکنم یه ذره فرصت بده به من. یه فرصت بده به من. خدایا مرسی که من رو خالقونش دوباد کردم. چند سال دود فهمیدی از 93% دختر خیلی خوشگل تری؟ نه جدی واقعا چند ساله؟ خجام میکشم فکر کنم ذاتم میدونستی خودت. گلبی شدم. چشم گلبی شد. این چی بود افتاد این پشت؟ این چیه؟ این مال ماهرخ. میدونستی ذاتم نه؟ چرا خب چرا 100 گفتی من 100. حالا اون 93 شو ول کردی چسبیدی به اون 7%. من نمیتونم دروغ بگم که ولی واقعا خوشگل. بگو هستم. نه من دروغ نمیگم. من زبون دندون نداره اینجا میده اصلا نمیتونستم نخنده. بریم ویدیوی بعد. ولی خندیدی تو. که خندیدم. نخندیدی؟ بابا نه تو رو خدا نمیتونستم نخنده. تو خندیدی. دومین بار یا اولین بار؟ یه چیزی بگم وجدانم اجازه نمیده که نگم چون خندیدی؟ من خندیدم. سس تند. برو تو کدومه؟ سس تند. وای سس تند یه بار دیگه بخورم میدم واقعا زخمی میشه. وای هر سری بیشتر دق داری میزنی نامرد. پیزاره من میدی؟ نه تو رو آده به خاطر ادامه بازی ولی وقتی رفتید دو تا سه دختر مجاور دیگه من بوده که هم باشون معاشرت کردم نپسند بیرانشون چطور مثلا برم با کسی که بره وایسا واقعا انگار گلزن چیز انتخابش کرده باعث میشه آبرون بره باش برم تو جلو دور ببینیم تنها در یک صورت من میتونم این صحبت رو از نگار قبول کنم که بیاد اینجا رو توضیح بده. تکلیفش با من و تو چیه؟
تکلیفش فکر کنم مشخص باشه ولی انگار احساس کنم تو دوست داری با من رقابت کنی. ما راجع به رابطه شخصیمون که تو پشت صحنه داریم و با هم دیگه اوکی تر هستیم نسبت به اینجا تیم میمونی چه داری عزیزم؟ قرص میخوای بهت بدم؟ قرص نیاز ندارم فکر کنم تو نیاز داری. اگه کسی دوستت داره لازم نیست بهش عزیزم شما نیاز نیست به من بگی چیکار بکن چیکار نکن گل من. لباست که خوشگله. واقعا الان نشستی راجع به لباس من. بعد من فکر می‌کنم این جلوی موهات هم بذاری بلند بشه یه دست بشه یعنی پوکانتز میشه. خندیدی. به خدا اونجایی که دیدی در ساندویچو برای خندت گرفت. نه اینجوری که. بالاخره خندیدی. بالاخره خندت بود. بابا خنده حساب میشه. بابا احسان علی خانی جوکر اینجوری سختگیری نمی‌کرد بابا. اینقدر سستون خوردم شبیه چیز شدم. بیا اشکال سستون دیگه افتاد نمیخوری. آخه نخندیدم. به خدا اونجایی که دیدی ساندویچ ازشه. بابا نخندیدم. به خدا اونجا اینجوری که من پشمام ریخته. قرقروتش تورشترین قرقروت دنیا به خدا. میشه یه گاز خوب بزنی؟ یه لحظه وایسه بذار یه لحظه تمرکز کنم. وایسه بابا یه لحظه وایسه. باشه بده. آره سریع بعد تخم مرغ خام میشم نه آره میخوری آره دایی رسیدیم به آخر ویدیو. آخر ویدیو بود همینجوری دوباره هم دیدیم و معده من الان دیدونی داریم. تو پاکارش اصلا نشون نمیدادی. بدترینشون قرار بود واقعا بدترینش قرار بود. امیدوارم ویدیو رو دوست داشته باشین. برامون کامنت کنین کدوم بخششو بیشتر دوست دارید. شخصیت مورد علاقه شما تو عشق ابدی کیه؟ برای من که نگاره. پویا که عشق ابدی نمیبینه. من اصلا دوست فقط اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین. همین. تا ویدیو بعد میبینم اتون. فعلا